سلام، امیدوارم که حال شما و عزیزانتون خوب باشه. من دکتر عارفیان هستم و شما در حال تماشای 8مین قسمت از تله‌های زندگی هستید. در ادامه مسیرمون به اعماق ناشناخته روان، امروز میخوایم به اون جایی سر بزنیم که توی اون آدم‌ها به افراد نزدیک زندگیشون حسابی وابسته هستن. انگار بدون حضور اونها اصلا نمیتونن کاری انجام بدن یا زندگی بکنن. جایی که توی اون آدم‌ها وقتی میخوان یه کار انجام بدن یه عالم دودل میشن و شک میکنن و مشورت میکنن و گزینه‌های مختلفی که دارن رو بررسی میکنن و ممکنه در موقعیت‌های مختلف و خصوصا چالش برانگیز زندگی مضطرب بشن. اینجا اختلالات اضطرابی مثل پنیک، وحشت زدگی، بیرون هراسی و اعتماد به نفس پایین به وضوح دیده میشه. با ما همراه باشید. همینجوری که در ویدیو دوم در موردش صحبت کردیم 5 طبقه اصلی طرحواره‌ها رو داریم. طبقه اول 5 تا زیر مجموعه داشت که در 5 قسمت قبلی در موردش صحبت کردیم. امروز میخوایم بریم سراغ طبقه دوم، یعنی خودگردانی و عملکرد مختل. طبق معمول قبل از اینکه وارد این بحث بشیم 2 تا مقدمه اول مثل همیشه سعی کنیم مطالب رو برای خودشناسی یا افزایش اطلاعات روانشناسیمون بشنویم، بخونیم و یاد بگیریم. دومین مقدمه این که همه ما طرحواره داریم. طرحواره داشتن به معنای این که ما یک اختلال روانی داریم نیست. وقتی ما داریم در مورد یه طرحواره صحبت میکنیم ممکنه شما متوجه بشید که یه عالمه از این علائمی که میگیم رو شما هم دارید. پس چیکار کنم؟ برم تحت درمان قرار بگیرم؟ خیر. ما الان هدفمون افزایش اون آگاهی روانشناختی است، ایجاد اون بینشه هستش که خیلی برامون مهمه. و سومین مقدمه این که تله‌ها در یک طیف قرار میگیرن، یعنی یه نفر ممکنه یه تله مثل الان که داریم در مورد وابستگی صحبت میکنیم خفیفشو داشته باشه، یه نفر ممکنه شدیدشو داشته باشه. چیزی که میخوام بگم اینه که ما الان داریم یک نمای کلی از یک تله و طرحواره بیان میکنیم، یعنی این که میریم سراغ اون شدیدترینش و انواع مؤلفه‌ای که میتونه روی اون تأثیر بذاره. میتونید یه ارزیابی کلی بکنید که چقدر از این رو من توی زندگی خودم دارم. از مقدمه که بگذریم بریم سراغ طرحواره وابستگی یا تله وابستگی. وقتی داریم در مورد وابستگی صحبت میکنیم، تله وابستگی، لازمه از چند زاویه بهش نگاه بکنیم. اولین زاویه و اون مفهوم کلی احساسی و هیجانیش هست. فرد احساس میکنه بدون حضور دیگران نمیتونه کارهاش رو انجام بده. خیلی واضح‌تر انگار یک کودک، فرد بزرگسال ها با این تله، انگار یک کودک در میان جمعی از بزرگسالان. از اون دیدگاه فکری و شناختی هم فرد افکار همراه با بیکفایتی داره. دائم این مدلی ارزیابی میکنه که این کار برام سخته، از پسش بر نمیام، قرار خراب بکنم، یا این مسئولیت ها از عهده من خیلی فراتره. از اون طرف تنهایی براش یه مقدار یعنی هر کاری که میخواد انجام بده باید یه نفر دیگه هم همراهش باشه و به خاطر همین یه ترس همیشگی ممکنه با این افراد باشه که مبادا من تنها بشم، مبادا این آدم رو از دست بدم. یه زاویه دیگری از این طرحواره احساس دودلی و بلا تکلیفیه. این که این افراد یه کار که میخوان انجام بدن، یه تصمیم که میخوان بگیرن، باید با عالم و آدم مشورت بکنن. نهایتا هم اون حس دودلیه باهاشون میمونه، مگر این که یه نفر دیگه بیاد بهشون بگه، حالا این یه نفر دیگه میتونه یه متخصص باشه یا افراد نزدیکشون، بیاد بهش بگه نگران نباش، این بهترین تصمیمیه که تو داری میگیری، یا بیاد براشون تعیین تکلیف بکنه، ببین تو باید این کارو انجام بدی، اینو انجام بدی، اوکیه. انگار خیالشون راحت شده دیگه که آره خب دیگه دارم کار درست انجام میدم. و یه نشانه دیگه اینه که این افراد تغییر رو زیاد دوست ندارند. قبل از ادامه دادن، اگر فکر میکنید این ویدیو براتون مفید هستش و میتونه برای دوستان و آشنایانتون هم مفید باشه، اون هدفی که داریم، اون بینشه رو
در دیگران هم ایجاد بکنه، حتما با دوستانتون هم به اشتراک بذارید. خب بریم سراغ ریشه ها. تله وابستگی میتونه از 2 مدل والد و مراقب ریشه بگیره. گفتیم یه مدلش از جنس وابستگی افراطیه، همینجور که احتمالاً تا الان اینقدر بینش کسب کردید، اینقدر روانشناسانه دارید، اگر ویدیوهای قبلی رو نگاه کرده باشید، اینقدر آگاهی روانشناسانتون افزایش پیدا کرده، احتمالاً متوجه این قضیه میشید که میخوایم در مورد پدر و مادران خیلی خیلی مراقب و خیلی خیلی مهربان صحبت کنیم. حالا ممکنه این هوا داشتن از این بابت باشه که والد میخواد کودک آسیبی نزنه، از این بابت باشه که والد خیلی کودک رو دوست داره، از این بابت که میخواد مراقب کودک باشه، از این بابت که جنبه‌های دیگری از زندگی و شخصیتش به اون نقطه دلخواه نرسیده و این رو میخواد به وسیله رشد بهتر و مناسبتر کودکش جبران بکنه. به صورت کلی اون اتفاقی که میفته والد به کودک اجازه استقلال نمیده. گفتیم مراحل استقلال اینه که ابتدا یک محیط امن ایجاد شده باشه و در ادامه کودک کم کم از این محیط امن به یک هویت مستقل برسه. توی این والدین اینجوریه که والد انگاری تو اون مثال راه رفتن، انگاری به کودک راه رفتن یاد نمیده، همش کودک رو اینجوری بغل گرفته، هر جا کودک میخواد بره والد همینجور که بغلش کرده کودک رو میبره. کودک رو میبره آشپزخونه، کودک رو همینجور که تو بغلش گرفته میبره پارک، میبره این ور اون ور مهمونی و اجازه نمیده این کودک لحظه ای فرود بیاد، پاهاش رو روی زمین بذاره و ببینه اصلا راه رفتن چجوریه، چه حسی داره. وقتی اینجور بشه یه جورایی انگار این کودک راه رفتن رو و مستقل بودن رو اصلا نمی آموزد. والدی که وابستگی افراطی داره لزوما اینقدر هم مهربان میتونه نباشه، میتونه از اون جنس از والدین مراقبی باشه که با زبان تندی میخوان کودک رو مراقبت بکنن. این جمله معروف دیدی گفتم اینجوری میشه، تو باز رفتی کار خودتو کردی، اگر حرف من رو گوش میدادی اینجور نمیشد. پشت این صحبت یه جورایی این نهفته هست که تو اگه خودت تصمیم بگیری افتضاح میشه، خراب میشه، هیچ چیزی پیش نمیره و من باید برای تو تصمیم بگیرم، من باید به تو راهنمایی بکنم. حالا از راهنمایی یه چیزی فراتره، من باید برای تو تعیین تکلیف بکنم. یعنی ناگفته های پشت این حرف که دیدی بهت گفتم، اگه حرف منو گوش میدادی اینه که من بایستی برای تو تعیین تکلیف میکردم و تو خودت به تنهایی وقتی پیش بری آره معلومه دیگه گند میزنی، خراب میکنی و افتضاح به بار میاد. اینجا هستش که کودک اون خودمختاریه رو، اون جرأتمندی برای ورود به دنیا رو و تصمیم گرفتن رو، آزمون و خطا کردن رو یاد نمیگیره. اصلا کودک باید اشتباه بکنه، باید خطا بکنه. نوع دوم تله وابستگی تفریطی والده. مثلا مامانش مبتلا به یه بیماریه، برادر کوچکتری داره و پدر و مادر باید برن سر کار، یا برادر یه بیماری داره و این کودک 4-5 ساله 6 ساله است که از همون اول نقش یه والد پیدا میکنه، میشه پرستار مامان، میشه مامان مامانش، میشه مامان باباش، میشه مامان برادرش. یا اینکه این خانواده به گونه‌ای هستن که همیشه یه عالم مسئولیت‌های بیشتر و انتظارات بزرگی از این کودک دارن. مثلا خب تو پسر اول خانواده ای، تو دختر اولمونی، تو خیلی خانومی، تو خیلی آقایی، باید مثل آقاها رفتار کنی، مثل خانمها باشی. وقتی این انتظارها رو ما از یک کودک داشته باشیم بهش اجازه کودکی کردن نمیدیم و اینجا همونجاییه که کودک در اون نقش هایی که از قبل بهش دادیم غالب میگیره.
یعنی اینجوری نمیشه که خودش بیاد امتحان بکنه این کارو بکنم، این رفتار رو انجام بدم. نه، از قبل انگار بهش گفتیم تو باید این مدلی باشی، نقشت اینه، بیا برو توی این نقش. اما بریم سراغ این که طرحواره وابستگی در روابط عاطفی و نزدیک چجوری خودش رو نشون میده. همین جوری که توی 5 تا طرحواره قبلی هم صحبت کردیم، طرحواره وابستگی هم در روابط نزدیک به 3 مدل میتونه خودش رو نشون بده و مدل اول اجتناب از رابطه هست. یعنی فرد میگه من این مدلیم که وقتی میرم توی یه رابطه خیلی به طرف مقابل اهمیت میدم، دوستش دارم، میخوام همیشه کنارم باشه و چون همین حس داره منو اذیت میکنه و هم اونو اذیت میکنه، پس اصلا وارد رابطه نمیشم. افرادی که تله وابستگی داشته باشن و اینجوری رفتار بکنن خیلی کمن. نوع دوم افرادیه که وارد رابطه های از جنس تله وابستگی میشن. این هم 2 مدل داره. یه مدلش اینه که میرن با افراد نیازمند، نه نیازمند مالی، مثلا با یه نفر که بیمار هست، با یه نفر که همسرش بیماره، همسر خیلی خیلی بدی داره، یه نفر که تو شرایط افتضاحی گیر کرده، نیاز به مراقبت داره، در خیلی خلاصه بخوام بگیم نیاز به یه مامان داره، یه بابا داره، میرن توی اون رابطه و میشن مامان اون آدم یا بابای اون آدم. اما درصد این هم کمه. الان یاد صحبت یکی از مراجعام افتادم، یکی از که به شدت هوشمند بود. وقتی داشتیم در مورد خوب شدن پارتنرش صحبت میکردیم، برگشت گفتش که خب اگر این خوب بشه پس من دیگه چجوری دوستش داشته باشم؟ یعنی این وابستگی کاملا از جنس و مراقبش بودنه بود. در اکثر موارد افراد با کسی وارد رابطه میشن که اون بشه مامان یا باباشون، یعنی با کسی وارد رابطه میشن که به جاشون تصمیم بگیره و یه وقتایی هم ممکنه از سلیقه و توانمندی هایی که شما دارید انتقاد بکنه. یه جوری میتونیم بگیم انگار وقتی با او هستید خیلی خوبه و وقتی اون نیست انگار زندگی متوقف میشه، انگار دیگه نمیدونید باید چی کار بکنید، انگار اونه که برای همه چیز داره تصمیم میگیره. ببینید این دقیقاً همون جنس رابطه مبتنی بر طرحواره است. یعنی تا یک عمر مامان بود، بابا بود و اون داشت همه کارا رو میکرد، تصمیما رو میگرفت، مراقبت ها رو انجام میداد. الان وارد یه رابطه میشه و پارتنره که نقش مامان و بابا رو ادامه میده و تجربه میکنه. خب ممکنه بپرسید خب ایرادش چیه؟ یه عمر اون بوده، الانم اینه، خیلی هم انگار به هم میخورن و مچ هستن، این طرحواره وابستگی داره، اونم نقش مامانو داره ایفا میکنه، همه چیز اینجوری با هم مچ شده و هیچ مشکلی هم نداره، دارن زندگیشی رو میکنن، شما ناراحتی؟ اینجوری ممکنه بپرسید. ببینید من ناراحت نیستم، مشکلی که پیش میاد اینه که طرحواره ها، توی ویدیوهای قبلی گفتم، اجازه رشد یک رابطه سالم رو به ما نمیدن، دست و پای احساسی ما رو به زنجیر میبندن و اجازه تکامل اون عشق رو در بستر یک رابطه نمیدن. وقتی یه رابطه طولانی مدت هست و طرحواره وابستگی هم وجود داره، یکی از مشکلات که پیش میاد ترس از تمام شدن، رها شدن و جدا شدن از این پارتنره. به خاطر اینکه از این اتفاق میترسه، فردی که این طرحواره رو داره ممکنه حسابی بره توی اون سبک فایت و مراقبت بکنه، کنترلگر بشه، ممکنه حسادت بکنه. این رو ویدیوهای قبلی در موردش صحبت کردیم. خود این ترسه باعث اون نگرانی میشه که از زندگی لذت نبره، احساس آرامش نداشته باشه. این مورد اول. یه احساس خشم همیشگی در فردی که تله وابستگی داره و توی یه رابطه هست ایجاد میشه. چرا؟ چون افرادی که تله وابستگی دارند از این ترسی که مبادا من طرف مقابلم رو ناراحت بکنم، مبادا از دستش بدم، مبادا سلیقه‌مو بگم، نظرمو بگم و اون ناراحت بشه، رنجیده خاطر بشه،
از این بابت هیچ موقع خودشون رو آنچنان ابراز نمی کنند، حرف نمی زنند و خودشون رو بیان نمی کنند. این بیان نکردنه باعث میشه اون حس نادیده گرفته شدن توی یه رابطه برای فرد ایجاد بشه. وقتی اینها رو دارم میگم توی مامانهای ایرانی خیلی زیاد میتونیم اینو ببینیم، خیلی زیاد. مامانایی که همیشه ساکت هستن، حرف نمیزنن که چی؟ که مبادا دعوا بشه. از حق خودشون میگذرن، از خواسته خودشون میگذرن برای فرزندانشون، برای همسرشون. تا کی ما میتوانیم از خودمون عبور بکنیم؟ تا کی میتوانیم خواسته ها و نیازها و تمایلات خودمون رو خفه بکنیم و روی جنازه این تمایلات و خواسته هامون گام برداریم؟ اینا که نابود نمیشن، این نیازها که سرکوب نمیشه، خفه نمیشه، از بین نمیره. اینا هستش، الان نادیده گرفته شده، روی هم جمع میشه، تلمبار میشه، 2 روز بعد 3 روز بعد به صورت اون خشم خودش رو بروز میده. حالا این خشم ممکنه به وضوح نمایان بشه و دیده بشه، یا این که به صورت یه خشم خاموش مثل قهر کردن، مثل افسردگی، مثل لذت نبردن از زندگی خودش رو نشون بده. این اون مشکلیه که در ارتباطهای مبتنی بر تله وابستگی ایجاد میشه. یه مشکل دیگه، افرادی که تله وابستگی دارند با این که ممکنه حس بکنن این آدم سوء استفاده گره، این آدم اصلا این رابطه سمیه، اما جرأت تموم کردنشو ندارن. به خاطر همین ممکنه سالها تو اون رابطه بمونن و آسیب ببینن اما تمامش نکنن. هر چقدر بقیه بگن بابا این چه کاریه تو داری انجام میدی. یاد یه قسمت از پادکست سرگذشت افتادم، اون قسمتی که یه خانمی بود که معلم هم بود و همسرش اعتیاد داشت. اون چیزی که من گفتم بهانش فرزندانش بود، اما واقعا نمایی از طرحواره وابستگی میشد توی این فرد دید. نمیدونم قسمت چندم بود، وگرنه بهتون میگفتم اون قسمت. صحبت من اینجا تمام شد در مورد این تله. اگر سوالی دارید، کامنتی دارید و حرفی، این پایین توی کامنت ها بفرمایید، تا جایی که من بتونم میخونم و پاسخ میدم. با آرزوی بهترین ها برای تک تکتون. خدا نگهدار.